صبح روز 21 جون 2013 یه پلیس محلی توی چین تصمیم گرفت که به یک مجتمع مسکونی سر بزنه. چون دلش بد جور شور میزد برای یک خانومی که توی اون مجتمع مسکونی مستاجر بود و این پلیس تازگی‌ها کلی دوندگی کرده بود که بتونه از صندوق خیریه محله برای این خانم یه سری کمک جمع کنه. این خانم 22 سالش بود، با 2 از دخترای کوچیکش زندگی میکرد و از نظر مالی وضعیت خیلی بدی داشت. در واقع حسابی تو اداره کردن بچه‌هاش و زندگیش به مشکل خورده بود. این مأمور میره به اون ساختمون، میره دم در آپارتمان، در بسته بود و همین که نزدیک در آپارتمان میشه یک بوی خیلی افتضاح و تند به مشامش میخوره و این بو داشت از داخل خونه میومد و این اصلا نشونه خوبی نبود. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر که محتوای جنایی رو دوست دارید ممنون میشم که سابسکرایب کردن کانال رو هم در نظر داشته باشید. این خانومی که توی اینترو ازش صحبت کردیم اسمش لی یان بود و توی یک شهری در چین زندگی میکرد، شهری به نام نانجینگ. گفتیم که مأمور میره به اون آپارتمان، هر چی در میزنه هیچکس جواب نمیده، برای همین سعی میکنه با موبایل یان تماس بگیره ولی اونم مثل در زدنش بی جواب موند. این خانم 2 دختر داشت، دختر بزرگترش 3 سالش بود و دختر کوچکترش 1 ساله شده بود. این مأمور پلیس چون سن بچه‌ها رو میدونست خیلی نگران شده بود، برای همین سریع رفت کلیدساز خبر کرد تا بیاد درو باز کنه و ببینه که ماجرا چیه، چرا هیچکس جواب نمیده، این بوی بد دلیلش چیه. و وقتی در باز شد و رفت تو، اون بوی تعفن خیلی شدیدتر شد. یه سکوت خیلی سنگینی توی خونه بود، انگار که هیچ کس حضور نداشت. پذیرایی تقریبا خالی بود، کف زمین پر از آشغال بود، جوری که انگار ساکنای خونه تازه اسباب کشی کرده باشن و رفته باشن. اما بوی بد و تعفن از یکی از اتاق خواب‌ها می اومد و در اون اتاق خواب قفل بود. برای همین پلیس مجبور شد با زور در رو بشکنه و بازش کنه. وقتی وارد اتاق شد منبع اون بوی وحشتناک رو پیدا کرد. جسد اون 2 دختر بچه کف اتاق افتاده بود، سیاه شده بودن و معلوم بود که مدت هاست از دنیا رفتن و دیگه زنده نیستن. این پلیس آفیسر که حسابی شاک شده بود با دست پاچگی شروع کرد به گشتن کل خونه تا یان مادر بچه‌ها رو پیدا کنه. حتی منتظر بود با یه صحنه بدتر روبرو شه، امکان میداد که یان هم مرده باشه، اما هیچ خبری از یان نبود. سریع تیم تحقیقات جنایی رو خبر کرد و کل اون ساختمون خیلی زود بسته شد. تو همون بررسی‌های اولیه و کرایم سین کاملا مشخص بود که این بچه‌ها چند هفته است مردن و وقتی که اجسادشون رو بردن پزشکی قانونی این موضوع 100% تایید شد. برده بودن تا بفهمن که علت مرگ این بچه‌ها چیه، چه اتفاقی افتاده. تیم تحقیقات پلیس بر اساس کرایم سینی که داشتن میدیدن و تجربه‌ای که تو پرونده‌های جنایی داشتن تقریبا فهمیده بودن که داستان چیه. چون مأمور پلیسی که رسیده بود مجبور شده بود برای باز کردن در کلیدساز بیاره و این یعنی چی؟ یعنی در خونه از بیرون قفل شده بود. اما ما هم میخوایم استپ بای استپ بریم و تمام کرایم سین رو بررسی کنیم تا به نتیجه‌ای برسیم که پلیس ها رسیده بودن. و بچه‌ها، وضعیت خونه واقعا افتضاح بود. من برای تکمیل پرونده ها مجبورم عکسای کرایم سین و کلا عکسای ناراحت کننده اگر البته موجود باشه توی پرونده های جنایی رو زیاد ببینم و خب یه جورایی برام عادی شده. کمتر پیش میاد توی یک کیسی تعجب کنم یا اذیت بشم با دیدن یه سری از عکس‌ها، انقدر که دیگه دیدم چشام عادت کرده. اما وقتی داشتم عکسای داخل این خونه رو بررسی می‌کردم واقعا می‌خواستم بالا بیارم. یعنی حالتی بود که بوی گند داخل خونه رو از توی عکس‌ها می‌فهمیدم و بعضی از این عکس‌ها خیلی افتضاحه و من واقعا نمیتونم براتون بذارم. اما خب سعی می‌کنم تا اونجایی که ویدیو به مشکل نخوره یه سری از عکس‌ها رو براتون بذارم تا شما هم ببینید و بتونید ذره‌ای عمق فاجعه رو درک کنید. داخل آپارتمان تمام پنجره‌ها بسته و قفل بودن و در اتاق خواب دخترها هم همونطوری که اشاره کردیم قفل بود. با اینکه خونه رسما مثل بازار شام بود
اما هیچ ردی از درگیری یا دعوا دیده نمیشد. یعنی این شلوغی حمله یک نفر به داخل خونه نبود. همه اتاقا پر از آشغالای گندیده‌ای بود که حشره داشت از روشون بالا میرفت و روی سطوح آشپزخونه و وسایل غذاخوری یک لایه بزرگ کپک نشسته بود. دایپرای کثیف و لباسهای چرکی توی خونه بودن که انگار 100 سال شسته نشدن یا انگار مدت هاست این دایپرها به اصطلاح پوشک بچه‌ها اونجا افتادن و این آشغالا و لوازم همه جای خونه پخش و پلا بودن. ولی بدترین و وحشتناکترین اتاق همون جایی بود که جسد بچه‌ها پیدا شده بود. کف اون اتاق و حتی توی تخت خواب پر از مدفوع و ادرار بود و هزاران هزار حشره مرده و زنده همه جا میلولیدن. و این داشت به تیم تحقیقات چی رو نشون میداد؟ داشت اینو میگفت که این بچه‌ها مدت خیلی طولانی توی همین اتاق توی بدترین شرایط ممکن ول شده بودن و کسی نیومده بود سراغشون، کسی بهشون نرسیده بود. با اینکه اولش همه نگران جون مادر این بچه‌ها یعنی یان شده بودن، اما شواهدی که داشتن توی خونه پیدا می‌کردن داشت ورق رو برمیگردون. در واقع دیگه کسی نگران جون یان نبود و شده بود مظنون اصلی پرونده. اولین کاری که آفیسرها بعد از بررسی کرایم سین کردن این بودش که برن و با در و همسایه و ساکنهای کل اون ساختمون صحبت کنن به امید اینکه شاید بتونن چیزی بفهمن. این بچه‌ها پدر هم داشتن که البته نیازی نبود برن دنبال پدر بچه‌ها و اون رو مظنون اصلی بدونن، چون پلیس دقیقاً میدونست این آقا کجاست. اسم این آقا لی ونبین بود. 4 ماه قبل یعنی فوریه سال 2013 ونبین تو همین آپارتمان به جرم مواد مخدر دستگیر شده بود و 6 ماه براش حبس بریده بودن. و وقتی که جسد این دختر پیدا شد اون هنوز 2 ماه از حبسش مونده بود و این یعنی چی؟ یعنی توی زندان بود، پس نمیتونست مظنون باشه. هر چی سعی میکنن با یان تماس بگیرن هیچ فایده‌ای نداشت. حالتی بود که انگار گوشیشو خاموش کرده، از دسترس خارج کرده. واسه همین مامورا حتی رفتن زندان تا با ونبین صحبت کنن به امید اینکه شاید یک شماره تلفن دیگه‌ای از یان داشته باشه یا مثلا یه سری از دوستا و آشناهای این زن رو بشناسه و پلیس بگه. از اون طرف بریم سراغ تحقیقات پلیس با در و همسایه. وقتی پلیس رفت سراغ همسایه ها همشون گفتن که الان چند هفته است نه یان رو دیدن و نه دختراشو. به خودشون فکر کرده بودن که چون از وقتی دوست پسرش ونبین افتاده زندان این زن دست تنها شده و زندگیش داره سخت میگذره، حتما جمع کرده و رفته پیش فک و فامیلش زندگی کنه. اما با اومدن گزارش پزشکی قانونی پلیس ها دیگه 100% مطمئن بودن که یان مظنون اصلیه. متاسفانه در این پرونده ما اسم واقعی این بچه‌ها رو نداریم، نمیدونم چرا، اما هیچ جا اسمشون رو ذکر نکردن و با اسمهای مستعار ازشون یاد شده. و حالا بریم سراغ گزارش پزشکی قانونی. دلیل مرگشون خیلی وحشتناک بود. علت مرگ این 2 بچه تشنگی و گرسنگی شدید بود و این یعنی یک مرگ تدریجی و زجرآور. و این خبر برای اون مأمور پلیسی که اول اومده بود جلوی در خونه و پیگیر زندگی شخصی این زن بود و خودش هم یک پدر بود، واقعا خبر سنگینی بود. یه جورایی مثل پتک خورد تو سرش، حالش تا چند وقت بعد بود. این مأمور پلیس یاد 2 ماه پیش افتاد و بیایید ما هم برگردیم به 2 ماه پیش ببینیم چه اتفاقی افتاده بود. 2 ماه پیش یکی از همسایه‌های اون ساختمون زنگ زده بود به پلیس و گفته بود که 2 دختر بچه کوچیک نیمه برهنه دارن تو راهروهای ساختمون میچرخن و نان استاپ گریه میکنن. کسی که اعزام میشه سر اون ساختمون همین مأمور پلیس بود. میبینه یه دختری که دختر کوچیک بود یه پوشک کثیف پاش کرده و اینقدر این پوشک کثیف وضعیتش خراب بوده، توش مدفوع ادرار کرده بوده و تایم زیادی گذشته بوده و عوض نشده بوده که پوستش عفونت کرده بوده و دختر بزرگتر هم با گریه داشت میگفت که مامانشون کل روز خونه نبوده و خیلی گشنن و هیچ غذایی برای خوردن ندارن. همونطوری که اشاره کردم این مأمور پلیس خودش پدر بود و وقتی این 2 دختر بچه رو میبینه قلبش تیکه تیکه میشه. البته برای دیدن این صحنه دردناک آدم حتما نباید سرپرست یک کودک باشه، اما خب معمولا وقتی آدم‌ها خودشون بچه دارن خیلی بیشتر ناراحت میشن وقتی چنین چیزهایی رو میبینن. این آقای پلیس جفت اون بچه‌ها رو برد بیمارستان، به هزینه خودش از جیب خودش برای درمانشون پول داد و بالاخره تونست با هزاران زحمت مادر این بچه‌ها یعنی یان رو پیدا کنه. وقتی یان میاد بیمارستان نه تنها یک ذره هم از این مأمور بابت زحمت‌هایی که کشیده تشکر نمی‌کنه، بلکه طلبکارم بود. با طلبکاری و عصبانیت به اون مأمور پلیس میگه من مجبور بودم بچه‌ها رو خونه تنها بذارم، به خاطر اینکه باید میرفتم بیرون پول در میآوردم، به خاطر اینکه دوست پسرم ونبین چند وقت افتاده زندان و ما هیچ پولی نداریم که خرج کنیم. با وجود اینکه پیگیری این چیزا جزو وظایف سازمانی اون مأمور
مأمور پلیس نبود، اما اون گزارش کودک آزاری و بی‌توجهی رو به اداره مربوط داد و خب از بیمارستان رفت. ولی صحنه اون بچه‌ها اون روز، مدلی که اونا رو توی راهرو دیده بود، از ذهنش پاک نمی‌شد. واسه همین چند روز بعد دوباره با یان تماس گرفت تا ببینه آیا میتونه بهش کمکی کنه یا نه. قرار میشه که اون مأمور پلیس و یان هم رو ببینن و با هم صحبت کنن و وقتی که سر صحبت باز میشه، یان شروع کرد به گریه کردن و نالیدن و گفتش که من خیلی دست تنهام، نه خانواده‌ای دارم، نه کسی که به ما کمک کنه. من توی نگهداری دخترام عملاً دست تنهام و واقعاً کم آوردم. هیچ درآمد ثابتی ندارم و موندم چجوری میتونم شکم بچه‌هامو سیر کنم. شروع میکنه قسم خوردن به این مأمور پلیس که من فقط چند ساعت بچه‌هامو تنها گذاشته بودم به خاطر اینکه می‌خواستم برم خونه یکی از دوستام به امید اینکه شاید کاری به من بده. و این مأمور پلیس واقعا دلش برای شرایط زندگی یان و بچه‌هاش کباب شده بود. تصمیم گرفت هر جوری که میتونه براش کمک مالی جمع کنه. توی چین یک سیستمی هست به اسم پیانجینگ. این سیستم اینجوریه که هر مجتمع مسکونی یه پلیس آفیسر مخصوص داره که نماینده اصلی قانونه و همه کارهای اون منطقه دستشه. و خیلی برای من جالب بود، از امنیت و ثبت اطلاعات ساکنین گرفته تا حل کردن دعواهای مثلا بین همسایه ها. خود مجتمع ها هم یک تیم مدیریت دارن که به امور رسیدگی میکنه و ساکنین یک پولی به عنوان شارژ ماهانه میدن که خب مثل خیلی جاهای دیگه توی دنیا خرج تعمیرات، فضای سبز، نظافتچی‌ها و حتی جشن‌های ساختمونی میشه. پس این پلیس میره و با مدیر اون ساختمون صحبت میکنه و میگه که از این صندوق شارژی که برای ساختمونه کمک هزینه‌ای حدود مثلا ماهی $500 ازش به یان بدید، چون تو کل این ساختمون یان از همه نیازمندتره و واقعا به این کمک نیاز داره. حالتی که تا هنوز دوست پسرش از زندان بیرون نیومده، یه چند ماه بهش این $500 رو بدین، بعدش که ونبین از زندان آزاد شد این پولو به صورت قسط بندی تیکه تیکه خورد دوباره برمیگردونه به ساختمون. و خب برای اینکه پلیس یک شخص امنه در جامعه و حالت میانجی هم شده بود این وسط بین یان و ساختمون که باید این پولو به یان میداد، در واقع لطف میکردن و این پولو به یان میدادن، قرار میشه که خودش هر بار بره این پول رو از ساختمون بگیره بده به یان، همزمان یه چکی هم بکنه به دخترها سر بزنه و خیالش راحت شه. اوضاع اوایل داشت ظاهراً خوب پیش میرفت، اما متاسفانه همین دلسوزی ها و تلاش های این مأمور ناخواسته باعث شد که چنین فاجعه هولناکی فقط 2 ماه بعد اتفاق بیفته. و حالا جلوتر بهتون میگم که چرا این دلسوزی باعث شد که 2 ماه بعد یک اتفاق تلخ بیفته و این بچه‌ها از دنیا برن. مجدد برگردیم به زمان حال که بودیم، همون موقعی که چند ساعت گذشته که جسد اون دخترها رو پیدا کردن و بالاخره پلیس با اطلاعاتی که به دست آورده بود تونست رد یان رو بزنه. یان تو خونه یکی از آشناهاش بود، میریزن اونجا، دستگیرش میکنن و وقتی که پلیس رفت اونجا شواهد کاملا نشون میداد که هم یان هم بقیه آدم‌هایی که توی اون خونه بودن حسابی مشغول مصرف مواد مخدر بودن، شدیداً های بودن و هیچ کدوم تو حال خودشون نبودن. یان و بقیه کسایی که تو اون خونه واسه خودشون بساط کرده بودن رو دستگیر میکنن. ولی اتهامی که به یان وارد شده بود خیلی سنگین‌تر از بقیه بود. بقیه به خاطر مصرف مواد مخدر دستگیر شده بودن، اما یان سوای مصرف مواد مخدر با اتهام قتل هم روبرو بود. از اونجایی که وقتی یک نفر های یا درانک نباید ازش بازجویی بکنن، مجبور بودن که ساعت‌ها وایسن تا یان به حالت نرمال و عادی برگرده. و بعد از چند ساعت وقتی که حالش بهتر شد، شروع میکنن باهاش صحبت کردن و سوال پرسیدن که چرا بچه‌ها تو ول کردی و چه اتفاقی دقیقاً توی اون خونه افتاده. و بچه‌ها وقتی خبر مرگ بچه‌هاش رو بهش دادن، واکنش یان واقعاً عجیب بود. واکنشش هیچی بود. هیچی، انگار نه انگار. دریغ از یک قطره اشک، دریغ از کمی ناراحتی، دریغ از بغض. و مشخص میشه یان برای یک ماه بچه‌هاش رو توی خونه تنها گذاشته بود. وقتی ازش میپرسن چرا 1 ماه بچه‌هاتو تنها گذاشتی و رفتی، خیلی خونسرد، انگار مثلا میدونید یه چیز خیلی عادیه این کار، به پلیس ها میگه واقعیت قصدم این نبود که انقدر طولانی مدت برم و بچه‌هامو حدود 1 ماه تنها بذارم. زمان از دستم در رفته، نفهمیدم چی شده. زمان از دست آدم 1 ساعت در میره، 4 ساعت در میره، 1 روز در میره. 1 ماه بچه‌ها رو ول کرده بودی و میگی
زمان از دستم در رفته و یک حرفی به افسر بازجوش میزنه. میگه بعد از اینکه اون پولای کمک هزینه داشت میومد دستم و خب تیکه تیکه داشتم از اون مأمور پلیس میگرفتم، دیدم که یک پولی اومده تو دست و بالم و تصمیم گرفتم که با این پول برم و با رفیقام عشق و حال کنم. برنامه‌م این بود که فقط 2 روز خونه نباشم. میخواستم 2 روز بریم عشق و حال و مهمونی و مواد بکشیم و خب بعد از 2 روز برگردم. که در پرانتز همین 2 روز خونه نبودن و بچه‌ها رو تنها گذاشتن هم خودش خیلی عجیبه. اما باز دوباره برگردیم به حرفای یان. میگه قبل از اینکه از خونه بخوام بزنم بیرون، رفتم از مغازه یک مقدار نون، کیک و آب خریدم برای بچه‌ها و براشون گذاشتم توی اتاق. اینا رو دادم به دختر بزرگم که 3 سالش بود و بهش گفتم که اینا رو بخورین، من زود برمیگردم، هوای خواهر کوچکترت رو هم داشته باش. اما چی میشه که این بچه‌ها میمیرن؟ جنایت اصلی اینجا اتفاق میفته، چون سری قبل بچه‌ها تایم زیادی تنها مونده بودن و گشنه‌شون شده بود و توی پوشکشون دستشویی کرده بودن و کسی این پوشک رو عوض نکرده بود و عفونت کرده بودن و ما گفتیم که حدود چند ماه پیش خودشون در خونه رو باز کرده بودن و رفته بودن تو راهرو داشتن گریه می‌کردن و از بقیه همسایه‌ها کمک می‌خواستن. این بار یان در اتاق خواب روشون قفل میکنه، در خونه رو هم قفل میکنه تا دیگه نتونن تکون بخورن، تا اگر یه ذره هم دیر کرد این بچه‌ها نتونن درو باز کنن و برن تو راهرو و به قولی آبروریزی را بندازن. یعنی بچه‌ها نه به آشپزخونه دسترسی داشتن، نه به دستشویی و رسما توی اون اتاق زندانی شده بودن. یان به پلیسا میگه من انقدر غرق مصرف مواد و الکل بودم، انقدر از این مهمونی به اون مهمونی میرفتم که رسما انگار تو هپروت سیر میکردم و اصلا نفهمیدم که چی شده، چند روز یا چند هفته گذشته. و وقتی بالاخره به خودم اومدم دیدم که ای بابا خیلی دیر شده و حد زدم که احتمال خیلی زیاد بلای وحشتناکی سر بچه‌هام اومده و دیگه جرأت اینو نداشتم برم خونه و چک کنم که چه اتفاقی افتاده. برای همین بیرون موندم خونه دوستام و دوباره ادامه دادم به مهمونی گرفتن و مواد کشیدن. پلیس بعد از اینکه این حرفا رو شنید و یه دور کامل برگاش ریخت، یان رو به 2 فقره قتل عمد متهم کرد. اما اگر فکر کردید تا الان خیلی ماجرا تلخ بوده و خیلی قصه خوردید و خیلی ناراحت شدید و خیلی حرص ضرار بود، باید بگم که سخت‌تر اشتباهید. وقتی که پلیس پرینت موبایل یان رو گرفت، یک چیز وحشتناکتر رو فهمیدن. اونم این که درست تو همون روزهایی که این بچه‌ها توی یک اتاق حبس شده بودن و داشتن از گشنگی و تشنگی جون میدادن و حتی جای دستشویی کردن نداشتن و باید تو خودشون تو اون اتاق دستشویی میکردن، یان تقریبا همون دور و برا بود. دورترین جایی که رفته بود کلاً 4 کیلومتر با آپارتمان فاصله داشت. بر اساس پرینتی که گرفتن متوجه شدن یان اکثر مواقع هول و هوش فاصله 400-500 متری با بچه‌های گشنه و تشنه خودش بوده و عین خیالش هم نبوده که بچه‌های من فقط 400-500 متر با من فاصله دارن و برم به دادشون برسم، چون دارن پرپر میشن. حتی اون مامورای پلیسی که به قول خودمون گرگ بارون دیده شده بودن و تو عمرشون 1000 جور کرایم سین رفته بودن، صحنه‌های خیلی وحشتناک دردناک دیده بودن، با دیدن و روبرو شدن این کیس و کرایم سینی که وجود داشت به شدت به هم ریخته بودن. یعنی اون پلیس هایی هم که کمتر پیش می اومد احساسی با چیزی برخورد کنن توی تایمی که دارن کار میکنن و چیزی عصبیشون کنه، واقعا به هم ریخته بودن. از اون طرف این ماجرا رسانه‌ای میشه obviously و مردم منفجر میشن از خشم و این خبر همینطوری داشت دست به دست میچرخید، چون هیچ کس نمیتونست باور کنه. هیچ کس تو کتش نمیرفت که یک سرپرست اینقدر نسبت به بچه‌های خودش بیرحم و سنگدل باشه. وقتی که یان رو بردن دادگاه، یکی از معدود جاهایی که یه ذره احساسات از خودش نشون داد وقتی بود که شروع کرد صحبت راجع به گذشته و بچگی فلاکتبار خودش، به امید این که بتونه این رفتار وحشتناکش رو یه جوری توجیه کنه. و یه چیزی که میخوام بهتون بگم، ما کیس های مجرمینی که کودکی عجیب یا کودکی سخت داشتن رو زیاد با هم بررسی کردیم. کیس هایی که مثلا خانواده نداشتن این آدم ها یا مثلا اعضای خانوادهشون مشخص نبوده و یه همچین فضایی. اما مدل بی‌هویت بودن یان در کودکی به نظرم واقعا نکست لوله. یان
اصلا مشخص نیست دقیقاً توی کدوم شهر به دنیا اومده. معلوم نیست دقیق تاریخ تولدش چیه. و نه اینکه این اطلاعات رو به رسانه ها نداده باشن، نه، پلیس هم نداره، خود یان هم نمیدونه، هیچ کس نمیدونه. حدسشون اینه که یان متولد 1991 باشه، ولی خب حدسه. میدونید چرا؟ چون یان اصلا کارت شناسایی نداره. یعنی رسما و قانونا انگار این آدم در دنیا، در چین وجود نداره. و ببینید چقدر باید یک مادر و پدر بی‌مسئولیت باشن که حتی برای بچه‌شون یک کارت شناسایی نگیرن. خود یان اطلاعات زیادی از مادر و پدرش نداشت و خب تمام چیزهایی هم که میدونیم اتفاقا و مسائلیه که پلیس توسط صحبت کردن با در و همسایه و بقیه فک و فامیلای یان تونسته بود بیرون بیاره. حالا من همونا رو میخوام براتون تعریف کنم. مادر یان وقتی اونو باردار میشه، خودش یک دختر تینیجر بود. تو همون دوران بارداریش پدر یان به جرم دزدی 3 ماه میافته زندان. وقتی هم که از زندان میاد بیرون، کاملا غیبش میزنه. دوست دختر باردارش رو با یک بچه‌ای که توی شکمش بود ول میکنه و میره و هیچ مسئولیتی قبول نمیکنه. و حالا سوای باردار بودن توی سن نوجوانی که خیلی سخته و تنها هم باید باشه، یه چیز دیگه هم این وسط خیلی اذیت کننده بود. توی چین، مخصوصا توی مناطق روستایی مثل جایی که یان قرار بود به دنیا بیاد، داشتن بچه خارج از ازدواج یعنی یک ننگ بسیار بزرگ و نهایت آبروریزی میدونن این موضوع رو. واسه همین خانواده مادر یان خیلی به دخترشون فشار آوردن که این بچه رو از بین ببر و از شر این بچه خلاص شو، یا همین الان سختش کن یا به دنیا بیار و بسپارش به پرورشگاه. اما مادر یان خیلی لجبازی کرد و اصرار داشت که نه، من این بچه رو از بین نمیبرم، میخوام به دنیا بیارم و خودم هم میخوام بزرگش کنم. اما خب خیلی طولی نکشید که بعد از به دنیا آوردن یان دلش زده شد، خسته شد، دید بچه نگه داشتن خیلی واقعا مسئولیت سنگینیه و کلا از اون شهر گذاشت رفت. و این یعنی یان رو انداخت گردن مادر و پدر خودش. پس الان یان داره با مادر بزرگ پدر بزرگش بزرگ میشه. اونها هم یک زن و مرد خیلی سال خورده و البته بسیار بسیار سنتی بودن و هیچ وقت دلشون با یان صاف نشده بود. هیچ حس علاقه یا عاطفه‌ای بهش نداشتن، چون اون رو یک بچه خارج از ازدواج میدونستن و میگفتن این بچه فقط مایه ننگ و آبروریزی خانواده و فامیل ماست. یه حالتی که انگار یان خودش میخواسته که تو همچین شرایطی به دنیا بیاد. از اون طرف مادر یان بعد از اینکه از اون شهر میره یه شهر دیگه، با یه نفر آشنا میشه، با هم ازدواج میکنن و حتی بچه دار هم میشه. یه حالتی بود که انگار فقط یان رو نمیخواست. تا ما برسیم به 5 سالگی یان. خب پدرش که کلا غیبش زده دیگه، یعنی اصلا بعد از اون که از زندان اومد بیرون هیچ کس پدر یان رو دیگه ندیده. حالا از کشور از ترس اینکه بچه داره فرار نکرده باشه شانس آورده، یعنی این مدلی چیز شد رفت هوا. اما مادرش بالاخره یادش افتاد که اوکی، من بچه دیگه هم دارم و خب باید مسئولیت این بچه رو هم قبول کنم. برای همین تصمیم میگیره که یان رو بیاره پیش خودش تا با خانواده جدیدش زندگی کنه. خب اوایل یان خیلی خوشحال بود و خیلی ذوق داشت به خاطر این اتفاق، اما خوشحالیش اصلا دوام نیاورد و خیلی زود از بین رفت. خیلی زود حس کرد که توی اون خونه نه تنها عضوی از خانواده نیست، بلکه یک مزاحم و وسیله ناجوره. اصلا باهاش خوب رفتار نمی‌کردن، نمیتونستن اونو به عنوان عضو واقعی خانواده قبول کنن و خیلی زود مادرش دوباره طردش کرد. این دفعه مادر و پدر همون دوست پسری که باهاش یان رو به دنیا آوردن رو پیدا میکنه و پاس میده به مام بابای پدر خونی یان. میگه که یان بره با اونا زندگی کنه و متاسفانه بیمهری ها و نبود محبت خانوادگی از سمت اون یکی مادر بزرگ پدر بزرگ یان هم ادامه داشت. اون خانم و آقای محسن هم که مادر بزرگ پدر بزرگش بودن، یان رو رسما مثل بسته پستی میفرستادن هی این ور اون ور. مثلا گذاشته بودنش مدرسه شبانه روزی، فقط ویکند حق داشت بیاد و مثلا سرپرستاش رو ببینه. و با وجود این که توی همون شهری زندگی میکرد که مادر خودش هم داره اونجا زندگی میکنه، دیگه مادرش رو ندید. مادرش این مدلی بود که اصلا دلم نمیخواد تو رو ببینم. یان الان بزرگتر شده، رسیده به دوران راهنمایی، در واقع دوران راهنماییش رو تموم کرده و خیلی هم علاقه نداره به درس خوندن، اما
حتی اگر دلش هم میخواست درس رو ادامه بده اجازهش رو نداشت. سیستم اینجوریه که اگر یک کودکی کارت شناسایی نداشته باشه فقط میتونه تا پایان راهنمایی درس بخونه و حتی اجازه نداره توی امتحانهای نهایی شرکت کنه. خب این یعنی که عملاً ورود به دبیرستان برای یان بسته شده بود مگر اینکه کارت شناسایی براش بگیرن و خانواده‌اش، نه مادرش، نه مادر بزرگ پدر بزرگ مادریش، نه مادر بزرگ پدر بزرگ پدریش، هیچ کس در زندگی این بچه به خودش زحمت نداده بود که بره و اسم یان رو ثبت کنه، قانونی کنه، براش کارت شناسایی بگیرن. خب یان کلا باید قید دبیرستان و ادامه تحصیل رو میزد، اما یه جا هم گفتم خیلی علاقه نداشت به درس خوندن، به خاطر اینکه از سمت اعضای خانواده‌اش، از سمت در واقع سرپرست‌هاش، پدر بزرگ مادر بزرگش، هیچ تشویق و توجه و محبتی نمیدید وقتی درس میخوند. و خب جای تعجبی هم نداره وقتی خوندن و نخوندن یک درس یا مثلا حالا یه اتفاقی برای سرپرست‌های اون کودک مهم نباشه، اون کودک که حالا یانه یواش یواش یاغی میشه، قلدر میشه توی مدرسه و شروع میکنه گشتن و وارد اکیپ‌های خلافکار شدن، از این اکیپ‌هایی که شر بودن و همش داستان تو مدرسه درست میکردن. این علاقه نداشتنش هم به مدرسه اولش با چیزای کوچیک شروع شد، مثل انجام ندادن هومورکاش، خوابیدن سر کلاس، که خب پدر بزرگ مادر بزرگش هم رسما این خیالشون نبود و اصلا ککشون هم نمیگزید. کم کم کار به جایی رسید که کلا کلاسا رو هم نمیرفت و مدام با دوستاش یواشکی از مدرسه میزدن بیرون. بعد که کلاسا تموم میشد برمیگشتن خوابگاه که کسی شک نکنه. مسئولای مدرسه متوجه غیبت‌هاش شدن و به امید این که شاید خانواده‌اش مثلا اخطاری بهش بدن یا چه میدونم حتی شاید یک تنبیهی براش در نظر بگیرن، با خانواده‌اش تماس میگیرن، یعنی با مادر بزرگ پدر بزرگش. اما خب اونا اصلا براشون مهم نبود و یه حالتی بود که کلا انگار بیخیال این دختر شده بودن، تا به جایی رسیدیم که یان دیگه نمیتونه دبیرستان رو ادامه بده و مادر بزرگ پدر بزرگش یه روز میشوننش جلو خودشون و بهش میگن ببین اگر قرار نیست درس بخونی و مدرسه بری، باید بری سر کار و دست تو جیب خودت باشه. نمیتونی همجوری تو خونه ما مفت بگردی و بخوری و بخوابی. ما از اوناش نیستیم که خرج تو رو بدیم، با اینکه میدونی سرپرستیم. و اینجوری شد که یان توی سن 16 سالگی در حالی که واقعا تک و تنها بود و هیچ پشتوانه‌ای نداشت، میره تو دل اجتماع و نه یک اجتماع حالا خوب و کامیونیتی قشنگ و با کلاس و اینا، نه، بازم نداشتن اون کارت شناساییه براش شده بود بلای جون و رسما هر تصمیمی که میخواست بگیره این نبود کارت شناسایی داشت اذیتش میکرد، چون هیچ مدرکی نداشت، هیچ مدرکی از هویتش منظورمه، نمیتونست حساب بانکی باز کنه و از اون طرف کسی هم رسمی استخدامش نمیکرد و بهش کار نمیداد. پس مجبور میشه بره سراغ کارهای بلک، شغل‌هایی که باید روزانه به صورت کش بهش پولش رو پرداخت کنن و معمولاً این کارها اکثرا توی محله‌های خیلی افتضاح یا کارهای خیلی سخت هستن، نه مثلا کارهای شرکتی خیلی خوب و با کلاس. و خیلی وقتها چون به صورت بلک داره طرف براشون کار میکنه، پولش رو اصلا نمیدن یا خیلی کم میدن. تا 2 سال وضعیت یان همین بود و واقعا داشت بدبختی میکشید و به صورت پاره وقت و کم درآمد کار انجام میداد، تا اینکه یکی از دوستاش یه شورتکاتی به اصطلاح بهش یاد میده. میگه ببین برای پول درآوردن تو یه کار دیگه هم میتونی بکنی، پول خیلی خوبی توشه، کسی هم ازت مدرک شناسایی نمیخواد. اون هم کار کردن به عنوان هاستس توی نایت کلاب ها و بارها بود. من هاستس ها رو توی 2 تا از کیس هایی که مربوط به چین بود مفصل توضیح دادم. الان خیلی خلاصه برای اون دسته از دوستانی میگم که شاید تازه با چنل من آشنا شدن و اون ویدیوها رو ندیدن. هاستس ها کارگر جنسی نیستن. وظایفی که دارن چیاست؟ مثلا گرم کردن مجالس. کار اصلیشون اینه که کنار مشتری هایی که معمولا هم مرد هستن توی نایت کلاب و اینجور جاها بشینن، باهاشون صحبت کنن، گپ بزنن، بخندن، کاری کنن که به اون مشتری خوش بگذره و خب احساس تنهایی نکنه. وظیفه بعدیشون اینه که حواسشون باشه لیوان مشروب مشتری خالی نشه. براش مشروب سرو کنن، باهاش چرچ بزنن و تشویقش کنن که بیشتر اوردر بده. و کلاً هاستس ها برای اینن که فروش اون بار، فروش مثلا مشروب و غذا و اینجور چیزا توی اون کلاب و بار بیشتر شه. همین هاستس شدن شروع بدبختیاش بود و یان خیلی زود غرق شد توی مصرف الکل، مواد مخدر و کلاً اعتیاد به گمبلینگ. و تو همون دورانی که داشت به عنوان هاستس کار میکرد با ونبین آشنا میشه. ونبین 6 سال از خود یان بزرگتر بود و شغل اصلیش فروش مواد مخدر بود. خیلی زود با هم جور میشن و هم علاقه پیدا میکنن و سریع اسباب کشی میکنن و شروع میکنن
با هم زندگی کردن. در واقع یان لوازمش رو جمع میکنه و میره تو آپارتمانی که برای ونبین بود تا اونجا باهاش زندگی کنه و فقط چند ماه بعد از شروع رابطه‌شون یان اولین دخترشون رو به دنیا میاره. البته زمانبندی بارداری و به دنیا اومدن بچه جوری بود که ونبین شک داشت که بچه واقعا از خودشون دوتا باشه. با این حال تصمیم گرفت که اون بچه رو مثل دختر خودش بزرگ کنه و اصلا این موضوع به روش نیاره. ونبین با وجود اینکه خودش مواد میفروخت و خب حالا خیلی مشکلات اخلاقی دیگه داشت و آدم کاملی نبود، ولی تمام سعیش رو میکرد که برای اون بچه پدری کنه و انصافا هم داشت خیلی بیشتر از یان برای اون بچه وقت میذاشت. یعنی این مدلی بود که ونبین خونه نشسته بود، خونه داری و بچه داری میکرد و یان با دوستاش میرفت پی عشق و حال و تفریح و خوشگذرونی. بعضی وقتا پیش میومد که یان برای چند روز غیبش میزد و ونبینو کلا با بچه کوچیک تنها میذاشت تو خونه. ونبین خیلی تلاش میکنه که با یان صحبت کنه، هر کاری که به ذهنش میرسید انجام میده تا یان رو سر عقل بیاره. هی بهش میگه که ببین تو هم باید به عنوان مادر بچت بیشتر به بچت رسیدگی کنی. ولی خب فایده ای نداشت. هر بار یان میومد یه سری قول میداد به ونبین، اما هنوز به روز دوم و سوم نکشیده دوباره روزی از نو دوباره میرفت سراغ مثلا عشق و حالش و تفریح و پارتی با دوستاش. تا اینکه میرسیم به مارچ 2012 که یان دومین بچه‌شون رو به دنیا میاره که خب یک دختر بود و تو این خط زمانی ونبین امید داشت الان که بچه دوم به دنیا اومده شاید واقعا سر یان به سنگ بخوره و رفتارش رو تغییر بده، مسئولیت بیشتری قبول کنه. برای یک مدت خیلی کوتاهی یان تلاش کرد که یه مقدار بهتر رفتار کنه، اما دوباره خیلی زود برگشت به همون عادتهای گند قدیمیش و باز دوباره همون چرخه بینشون شروع شده بود که ونبین هی تلاش میکرد با یان صحبت کنه، بهش بگه ببین تو هم به عنوان یک نفر توی این زندگی و مادر بچه هامون مسئولیت داری، باید یه گوشه کار و زحمت ها رو توی این زندگی بگیری، حداقل یه گوشه کوچیکشو اگر که لطف کنی. و یا ناراحت میشد، گریه میکرد، قول میداد که باشه من از فردا سعی میکنم اخلاقم رو تغییر بدم، اما خب خیلی زود دوباره همه قولاش یادش میرفت و همون روال همیشگی رو ادامه میداد. حالا ونبین مونده دست تنها، 2 دختر خردسال، 2 کودک رو باید بزرگ کنه و این اتفاق باعث میشه که بیفته زندان. ونبین همیشه تو کار فروش مواد مخدر بود، اما هیچ وقت این مواد مخدر رو توی خونه خودش، تو محیط زندگی خودش نمیفروخت. حالا مثلا میرفت جاهای دیگه این مواد رو به آدم ها میداد. اما الان چون نمیتونست این بچه ها رو تنها بذاره و از اون طرف هم حالتی بود که خب من باید شکم خودم و این بچه ها رو سیر کنم و باید پول در بیارم و خب چه کاری راحت تر و پردرآمدتر و سریعتر از فروش مواد مخدر، اونم برای یک آدمی مثل ونبین که هیچ هنر دیگه ای نداشت و البته نمیخواست هیچ هنر یا کار دیگه ای رو هم امتحان کنه. پس شروع میکنه مشتری ها رو آوردن به خونه خودشون. از اون طرف پدر و مادر ونبین هم هر از گاهی یک کمک کوچیکی میکردن بهشون، اما این کمک ها اونقدر بزرگ نبود که حالا مثلا حالتی باشه که ونبین اصلا نخواد بره سر کار. خونه شد پاتوق فروش مواد مخدر و حتی خیلی وقتها مشتری هایی که اومده بودن تا اون مواد رو بخرن همونجا میشستن و جنس مصرف میکردن. حالا من واقعا نمیدونم ونبین این بچه ها رو کجا میذاشت، چی کار میکرد، اما خب خیلی دردناکه و کم کم همسایه ها بو بردن که این آدم مواد فروشه و داره مشتری میاره توی خونه و آمارش رو به پلیس میدن. یه روز مامورها میریزن توی خونه و همون روزی هم که ریخته بودن خونه یان هم اتفاقی استثناءً اون روز خونه بود. خب جفتشون رو به جرم نگهداری مواد مخدر دستگیر میکنن. اما موقع بازداشت ونبین همه چی رو به گردن میگیره و به پلیس ها میگه که این جنس ها همش مال منه. یان روحش هم خبر نداشت که من دارم مواد مخدر تو خونه نگه میدارم و اونو ول کنید بره. خب این باعث شد که اگر جرمشون میتونست تقسیم شه، کامل این جرم بیفته روی گردن ونبین و 6 ماه زندان بگیره. به یان هم یه اخطاریه میدن و میفرستنش خونه تا با واقعیت تلخ تنها بودن روبرو بشه و مجبور شه که به عنوان سرپرست مسئولیت قبول کنه. روزای اولی که با دخترش تنها شد یه تلاشی کرد تا یکم سرپرست خوبی باشه، بهشون برسه، اما این حس مسئولیت پذیری جدیدش هم مثل همیشه موقتی بود و خیلی زود فروکش کرد. دوباره شروع کرد به بیرون رفتن با رفیقاش و هر دفعه که با دوستاش میرفت بیرون مدت زمان غیب شدنش طولانی تر میشد تا جایی که اون فاجعه رخ داد.
تا جایی که دیگه بچه‌هاش زنده نبودن. همسایه‌های توی اون فلور میدونستن که این مادر جوان توی زندگیش مشکل خیلی زیاد داره، اما اصلاً فکرش هم نمی‌کردن که تا این حد این آدم نسبت به بچه‌هاش بی‌تفاوت باشه. یان سیستمش این مدلی بودش که آخر شب میزد بیرون و دم صبح برمیگشت خونه. یه جورایی موقعی که همه خواب بودن. برای همین همسایه‌ها بیشتر مواقع نمیفهمیدن که این آدم اصلا رفت و آمدش کیاس، چقدر خونه است، چقدر خونه نیست. اصلا نمیفهمیدن که این زن چقدر کم پیداست تو خونه زندگی خودش و در واقع خیلی وقتا فکر می‌کردن که خونه خودشه. هر وقت هم صدای گریه از اون آپارتمان میشنیدن این مدلی بودن که خب بچه‌ن دیگه، بالاخره سنشون کمه، گریه کردن هم بخشی از کودکیشونه و یک چرخه طبیعیه. بین تمام این همسایه‌ها یک خانم مسن و سالخورده‌ای بود که از همه بیشتر دلش برای یان و دختراش میسوخت و بهشون کمک میکرد. در واقع این خانم این مدلی بود که هر کاری از دستش برمیومد برای یان میکرد به خاطر اون 2 دختر کوچیک. اوایل براشون مواد غذایی و خرت و پرت و اینجور چیزا میذاشت کنار و به یان میداد، اما کار به جایی میرسه که نه تنها این مواد غذایی رو میداد بلکه میومد خونه پخت و پز هم انجام میداد، غذا درست میکرد و در حالی که یان خونه بود و همجور نگاه میکرد و هیچ کاری نمیکرد به این 2 بچه غذا میداد، یه ذره مرتبشون میکرد و بعد میرفت و این در حالی بود که خود این خانم سالخورده وضع مالی خیلی خیلی خوبی نداشت و خودش هم نوه داشت و همونطوری که اشاره کردم یان واقعا ذره‌ای حس تشکر یا قدردانی نداشت. این همسایه چندین و چند بار تلاش کرد با یان صحبت کنه، سعی کنه مثلا نصیحتش کنه که دختر جان یکم مسئولیت پذیرتر باش، به خودت بیا، ولی خب یان همش بهونه می آورد، غر میزد، میگفت که من کنترلی روی اوضاع زندگیم ندارم. تا اینکه میرسیم به همون روزی که این بچه‌ها داشتن نیمه برهنه توی راهرو میچرخیدن و توی پوشکشون دستشویی کرده بودن و خیلی حالشون بد بود و گریه میکردن و اونجا بود که این همسایه فهمید اوکی وضعیت این بچه‌ها واقعا خیلی خرابه و نگران میشه و به پلیس زنگ میزنه. بعدش هم همون ماجرایی که پلیس کمک هزینه جور میکنه به یان میده و ظاهر قضیه داشت کم بهتر میشد و حتی همسایه ها هم قرار بود چارچشمی حواسشون به واحد یان باشه. مدام رفت و آمدش رو زیر نظر داشتن تا اگر داره دوباره شیطونی میکنه یا مسئولیت بچه‌هاشو قبول نمیکنه به پلیس بگن. اما خب همونطوری که گفتم یان ساعت‌های از خونه میزد بیرون که همسایه‌ها خواب بودن و نمیفهمیدن و از نظر همسایه‌ها یان سر به زیر شده بود، نشسته بود تو خونه و سرپرستی بچه‌هاشو قبول کرده بود، اما در واقع یان اصلا به ندرت خونه پیداش میشد. اون مأمور پلیس حتی برای اینکه بتونه کمک بیشتری برای یان جمع کنه، حالا چه کمک مالی، چه کمک فیزیکی، چه مثلا کمک منتالی، به پدر و مادر ونبین زنگ میزنه و به اونا کل ماجرا رو میگه و اونا قبول میکنن که بیان و برای مدتی با یان و دخترهاش زندگی کنن، کمکش کنن که دست تنها نباشه. اما یان جلوی اون پلیس وایساد، جلوی پدر مادر ونبین وایساد و گفتش که نه خیر، لازم نکرده، من خودم از پس زندگیم برمیام. ولی میدونید چرا رد کرد؟ چون اگر پدر و مادر ونبین میومدن دیگه نمیتونست اینجوری واسه خودش بره بیرون و عشق و حال کنه و یان مهمونی‌های شبانش رو به هر چیزی ترجیح میداد. کلا تمام مدت داشت جلوی در و همسایه حالتی رفتار میکرد که من تمام مدت حواسم به بچه‌هام هست، اما در واقع فقط داشت فیلم بازی میکرد تا کسی بو نبره و میدونست که همسایه ها چارچشمی مراقبشن، برای همین آخر شب از خونه میزد بیرون. حتی دختر بزرگترش رو جوری تربیت کرده بود که از بقیه بترسه و اگر کسی ازش سوالی پرسید، مثلا تو این مایه ها که مادرت بهت میرسه، مادرت همش خونه است، بهشون دروغ بگه و رفتارهای یان رو ماسمالی کنه. و از یه جایی به بعد این بچه‌ها انقدر به تنها موندن و حضور نداشتن مادرشون عادت کرده بودن که دیگه حتی وقتی یان میرفت هم گریه نمی‌کردن. تا این که ما میرسیم به همون اواخر اپریل 2013 که بعد از کمک‌های مالی که میگیره و به قولی جیبش پر پول میشه، میره یه ذره نون و کیک و آب میخره، میده به بچه‌هاش و اونا رو کلاً تنها میذاره. زمان همین جوری میگذشت و همسایه ها میدیدن که از یان خبری نیست، یعنی دیگه کلاً نمیدیدنش و حتی صدای بچه‌ها رو هم نمیشنیدن. اون خانم میان سال که همسایه خیلی دلسوزی بود و بارها به یان کمک کرده بود، نگران میشه، میره در خونش رو میزنه، اما خب میبینه کسی جواب نمیده، چون خیلی وقت بود نه یان رو دیده بود نه صدای گریه بچه‌ها رو شنیده بود و این به نظرش عادی نبود. چند بار توی ساعت‌های مختلف هم میره در خونشون رو میزنه، اما هیچ بار کسی جواب نمیده، به خاطر اینکه بچه‌ها از دنیا
رفته بودن و یان هم خونه نبود. این خانم به خودش فکر میکنه اوکی شاید اسباب کشی کردن و رفتن جای دیگه. این قسمت پرونده واقعا دردناکه. تو تمام اون ساعت‌هایی که یان داشت مواد میکشید، مست میکرد، عشق و حال میکرد، از این خونه به اون خونه، از این مهمونی به اون مهمونی، واسه خودش تفریح میکرد و میچرخید. بچه‌هاش توی یک اتاق گیر کرده بودن، گشنه تشنه، و اونم نه 2 تا بچه‌ای که حالا مثلا یه ذره سنشون زیاد باشه، یک کودک 1 ساله و یک کودک 3 ساله. و اینجا رو داشته باشید تو همون خط زمانی که بچه‌ها رو کلا ول کرده بود چند بار دیگه میره و از اون مأمور پلیس پول میگیره. پس تو انقدر حواست به زمان بود که بری از اون مأمور پلیس پول بگیری، انقدر هوشیار بودی که یادت باشه باید بری پول بگیری، و حتی با پررویی تو چشای پلیس نگاه میکرد و میگفت همه چیز اوکیه، حال بچه‌های من عالیه، نگران نباشی. تا اینکه ماه جولای میرسه و مأمور پلیس میبینه که 10 روز خبری از یان نیست و حتی برای گرفتن پول هم نیومده و این خیلی براش عجیب بود. همین باعث شد که نگران شه، بره دم خونه‌اش و خب ادامه ماجرا که تعریف کردیم با اون صحنه وحشتناک روبرو شه. برسیم به 18 سپتامبر 2013 که دادگاه‌های یان قرار بود برگزار شه و جرمش هم قتل عمد بود. یه دادگاه یه سری بهونه میاره که وای من درانک بودم، های بودم، نفهمیدم زمان چجوری از دستم در رفته، اما هیچ کس تو دادگاه نمیخواست حرفاشو باور کنه. دادستان خیلی محکم میاد و استدلال میکنه، مو به مو توضیح میده که چرا به چه دلایلی تو با قفل کردن در روی بچه‌هات باعث شدی که اونها جونشون رو از دست بدن و تو قطعاً میدونستی که این کار تهش به مرگ بچه‌ها ختم میشه. و اینجا وقتی یان دید اوضاع خرابه، سعی کرد توی دادگاه با تعریف کردن بچگی فلاکت بار شکم ترحم بخره و به قولی مظلوم نمایی کنه. تو دادگاه میگه که من هیچ کس رو تو زندگیم نداشتم که راه و چاه نشونم بده یا کمکم کنه، واسه همین هیچ وقت یاد نگرفتم چجوری باید مسئولیت پذیر باشم. 那么你出去2-3天，一直到1个礼拜，那你会给孩子预留一般多少的食物量？3到4天的。孩子这么小，他还需要你的照顾，你这样做是否合适？不合适。不合适。那为什么这么做呢？因为有一种像诱惑一样的吧，反正就是想在外面玩。در ادامه یان توی دادگاهاش برای اینکه این اتفاق رو توجیه کنه میگه تو اون روزایی که من خونه نبودم تمام مدت یا درانک بودم یا های بودم و واقعا تو حال خودم نبودم. چشممو باز میکردم میدیدم رو تخت یه آدم غریبم و اصلا نمیدونستم اینجا کجاست، لوکیشن چیه و من چجوری از خونه یا تخت این آدم غریبه سر در آوردم. موقع شهادت دادن صداش واقعا مثل ربات بود، سرد، بیروح، بدون هیچ احساسی، بدون اینکه یه ذره پشیمونی از خودش نشون بده. درسته که احساسات نشون دادن، پشیمون شدن توی چنین شرایطی افرادی که از دنیا رفتن رو بر نمیگردونه به دنیا، ولی خب یک مقدار میتونه توی دادگاه شرایط رو بهتر کنه، یا نمیدونم چجوری بگم، پوینتمو گرفتین. شاید حتی حکم اون شخص رو تغییر نده، ولی خب تو حداقل به بقیه نشون میدی که انسانی، یا ذره‌ای هنوز توت احساسات مونده. و یا هیچ کدوم اینا رو نداشت. تنها لحظه‌ای که یه کوچولو بغض میکنه و یه ذره مثلا حالش بد میشه موقعی بود که عکس جسد بچه‌هاش رو توی دادگاه پخش میکنن و بهش نشون میدن. حتی توی دادگاه این موضوع رو هم مطرح میکنن، میگن ببین تو میگی مخت کار نمیکرده، واسه خودت تو هپروت و برهوت و اینا بودی و اصلا نمیفهمیدی، خط زمانی از دست در رفته بود، اوکی. چطوری یادت مونده بود بری از اون مأمور پلیس نه یک بار بلکه چند بار پول رو بگیری؟ و یان هیچ جوابی نداشت بده، چون جواب مشخصه دیگه، ما هم جوابو میدونیم. از نظر من یان خیلی هم خوب حواسش بوده. درسته حالا بله های بوده، مست بوده، اما نه اونقدر که 1 ماه نفهمه چه اتفاقی افتاده. و به خودش این فکر رو کرده حالا که بچه‌ها مردن، کسی هم که سراغشون رو نمیگیره، ولش کن بابا. فکر میکرده میتونه از زیر این جنایت قصر در بره. و واقعا اگر پیگیری های این مأمور پلیس نبود، معلوم نبودش که اصلا مشخص میشد چه بلایی سر این بچه‌ها اومده یا نه. چون یان میتونست خیلی راحت بعد از چند وقت برگرده خونه، از شر اجساد خلاص شه، محیط زندگیش هم عوض کنه و همه فکر کنن که خب با بچه‌هاش اساس کشی کرده رفته و این پرونده هم امروز راهی این چنل نمیشد، چون کسی اصلا نمیفهمید که چه اتفاقی افتاده. یان با قتل عمد روبرو بود و مردم رسما خون جلوی چشماشون رو گرفته بود و بلا استثنا همشون درخواست میکردن و میگفتن که تنها حکمی که یان باید بگیره اعدامه. اما حکم نهایی اعدام نبود بلکه حبس ابد بود. دلیلش هم این بود که یان جزو یک
گروه خاصی حساب میشد که قانون ازشون حمایت میکنه و نمیشه اعدامشون کنه. و فکر میکنید این گروه خاص چه گروهی هستن؟ افرادی که باردارن. مشخص شد یان 3 ماهه که بارداره و بله بچه سومش رو میخواست به دنیا بیاره. این باردار بودنش نه تنها از طناب دار نجاتش داد و باعث شد که از اعدام فرار کنه، بلکه میفرستنش توی یک بخش ویژه‌ای که مخصوص زندانیای باردار بود و خب این زندان به مراتب بهتره، آرومتره، امکانات بیشتری داره به خاطر اینکه خب این افراد باردارن. چند ماه از حکمش میگذره. یک خبرنگاری اجازه میگیره که بره توی اون زندان و باهاش مصاحبه کنه و چیزایی که دید و عکس گرفت و گزارش کرد داغ دل مردم رو تازه تر کرد. اونجا توی اون زندان یان یک اتاق خصوصی داشت با حموم و دستشویی اختصاصی و شرایطش بیشتر شبیه یک هتل شیک یا آپارتمان مبله بود تا سلول زندان. فوریه سال 2014 یان بچه سومش رو هم به دنیا میاره. این بچه هم یک دختر بود. چند وقت بعد از به دنیا اومدن این نوزاد رو میفرستن برای سرپرستی به مثلا حالا پرورشگاه بهزیستی و اینا و خود یان هم میره زندان زنان تا حبس ابدش رو بگذرونه. اوایلش که رفت زندان خیلی سعی میکرد که خودش رو قایم کنه، زیاد تو چش بقیه زندانی ها نباشه، اما زندانی ها همه یان رو میشناختن. اخبارش اون زمان همونطوری که گفتم خیلی ترند شده بود و اکثر توی تلویزیون نشونش میدادن و زندانی هایی که توی زندان مثلا تلویزیون و اینا میدیدن این اخبار به گوششون خورده بود. زندانی های دیگه خوب میدونستن که این زن چه جنایتی کرده و رسما چشم دیدنش رو نداشتن، چون بارها ما اینو تو پرونده های جنایی گفتیم افرادی که به کودکان آسیب و آزار میرسونن خیلی توی زندان تحت کلا خشم و بولی شدن توسط زندانی های دیگه قرار میگیرن، از جمله یان میشه کیسه بوکس بقیه زندانی ها و خیلی وقتها دور از چشم نگهبانها حسابی کتکش میزدن تا بلکه یه ذره مثلا خشم درونشون رو خالی کنن یا دلشون خنک شه. یه حالتی که ما خودمون عدالت رو برای اون بچه‌ها اجرا کرده باشیم روی یان. با وجود اینکه یان همش طرد میشد و کتک میخورد ولی انگار نه انگار یک ذره هم سعی نمیکرد که رفتارش رو توی زندان درست کنه یا خودش رو تو دل بقیه همسن‌لولیا و مثلا زندانیا جا بده تا شاید دست از سرش بردارن. حالا منظورم چیه؟ ببینید توی چین یکی از قوانین توی زندان اینجوریه که سلول باید همیشه مثل دسته گل باشه. تمیز، مرتب، ملافه‌های تخت و وقتی از خواب پا شدن مرتب کنن تا کنن. ولی یان حالتی بود که انگار کلا درک نمی‌کرد کجاست. فکر می‌کرد این قوانین الکیه و خب یکی میتونه انجام بده یکی میتونه انجام نده و خب اونم دوستاشون یکی باشه که انجام نمیده. همه قوانین رو توی زندان نادیده میگرفت و همین تنبلیش باعث میشد که کل همسلولیاش با هم تنبیه شن و دودش تو چشم همه بره. یعنی این مدلی بود که اگر یکی از همسلولی‌ها مثلا قوانین رو رعایت نمی‌کرد همه با هم تنبیه می‌شدن. یان اصلا تو ورزش‌های صبحگاهی اجباری شرکت نمی‌کرد، وظایف و کارهایی که به هر زندانی سپرده میشه و باید انجام میداد رو انجام نمیداد. مدام بهانه می‌آورد، میگفت خستم، حال ندارم، ولی من نمیدونم تو زندان داشت چی کار می‌کرد که خسته میشد، ولی خب بهانه‌ش این بود و به جایی رسید که مسئول‌های زندان از دستش خسته شدن و تصمیم گرفتن که براش کلاس‌های آموزشی ویژه بذارن، یه سری جلسات روانشناسی بذارن که شاید بتونه واقعیت زندگیش رو قبول کنه که بابا شما از این به بعد دیگه تو زندان باید سر کنی. حتی میرن سراغ مادرش، همون مادری که خب سالهای پیش ولش کرده بود. میرن باش حرف میزنن، میگن بیا زندان بچت رو ببین، باش صحبت کن، شاید یه ذره حالش رو بهتر کنی. مادرش میاد با یان صحبت میکنه، ازش عذرخواهی میکنه، اعتراف میکنه که من اشتباه کردم که ولت کردم، من مادر خوبی نبودم و حتی بابت اتفاقی که برای بچه‌های یان افتاده خودش رو مقصر میدونست و این رو به یان میگه من احساس گناه میکنم چون من مادر خوبی برای تو نبودم، تو هم نتونستی این مسئولیت رو یاد بگیری و این اتفاق، این فاجعه رخ داد. و بعد از صحبت کردن با مادرش برای اولین بار یان انگار که یک عذاب وجدانی گرفت، انگار صحبت کردن با مادرش ذره روش اثر داشت و ابراز پشیمونی کرد. اما از این پرونده، از سر و صداهایی که کرد بیشتر میخوام براتون بگم. بعد از اینکه حکمش رو اعلام میکنن، گفتیم این پرونده خیلی ترند شده بود توی چین و توی سوشال میدیا هم خیلی سر و صدا کرده بود. مردم انگشت اتهامو گرفته بودن سمت در و همسایه، خانواده ونبین و حتی اون پلیس آفیسر که چندین و چند بار به یان کمک کرده بود. تمام این افراد رو سرزنش میکردن که چرا شماها نفهمیدید اوضاع انقدر خراب بوده و کاری برای نجات اون دخترها نکردید.
اما واقعیت اینه که اون اتفاق تلخ، اون غفلت اصلی و مرگبار توی یک بازه زمانی خیلی کوتاه توی ماه اپریل اتفاق افتاد و واقعا کسی نمیتونست زودتر متوجه شه. یان داشت در ظاهر به همه نشون میداد که مادر خوبی شده، همش توی خونه است و داره به بچه‌هاش رسیدگی میکنه. مردم واقعا کار دیگه‌ای از دستشون بر نمیومد که هوای این خانواده رو داشته باشن. هیچ کس هم نمیتونست بفهمه پشت درای بسته اون خونه چه خبره. ما کیس‌هایی رو داشتیم که همسایه‌ها رسما خیلی چیزها رو دیدن یا شنیدن و اصلا به روی خودشون نیاوردن و خب منم خیلی رک گفتم، یعنی نقدشون کردم. اما واقعیت به نظر من همسایه‌ها توی این کیس تقصیری نداشتن و تازه خیلی هم لطف کردن. اتفاقا همسایه‌های این کیس خیلی خوب حواسشون به همه چیز بود. موضوع اینه که یان خوب بلد بود بقیه رو بازی بده. بعد از این پرونده یک اتفاق مهم دیگه هم توی چین افتاد. کارشناسای حقوقی یک اعتراضی کردن. صداشون در اومد که بابا این قوانین مربوط به لغو حضانت و سرپرستی بچه‌ها توی چین مشکل داره و باید این مشکل رو ما حل کنیم، این قانون رو عوض کنیم. حالا منظورشون چی بود؟ تنها راه این بود که بچه‌ها رو بفرستن پرورشگاه. اما اگر بچه‌ای اقوام زنده داشت، سازمان‌های دولتی رسما قبولشون نمی‌کردن. اون زمان تو چین خیلی کم بود داشتن تو زمینه آدم‌های با صلاحیت که بیا مثلا بچه‌های بی سرپرست یا بد سرپرست رو به سرپرستی موقت بگیرن، به خاطر فرهنگ سنتی و غلطی که خیلی روی اهمیت خانواده تعصب داشتن. باورشون این بود که اگر بچه‌ای از پدر و مادرش جدا میشه، بهتره بره زیر سرپرستی فک و فامیل خودش تا غریبه ها. ولی خب ما تو مورد یان دیدیم که این ایده اصلا کارساز نبود و اصلا خوب نبود. میدونید یه وقتا خیلی بهتره آدم بره پیش غریبه ها. در نهایت این فاجعه باعث شد که قانون یه تکونی به خودش بده، مقررات جدیدی بذارن برای پناه دادن به بچه‌هایی که از والدینشون گرفته میشن. کلی هم فشار آوردن روی خانواده‌های داوطلب آموزش دیده و مراکز نگهداری بیشتری هم توی کشور راه انداختن. یعنی از این نظر خیلی ناراحت کننده است که این دوتا بچه اینجوری جونشون رو از دست دادن. اما حداقل سیستم یک تغییر بزرگی کرد و شاید، ما که نمیدونیم، ولی شاید جون هزار کودک دیگه نجات پیدا کرده باشه به خاطر تغییر این قانون. چند سال بعد از اینکه یان افتاده بود زندان، مجدد یک خبرنگار دیگه میره باهاش صحبت میکنه و یان توی اون صحبتاش با خبرنگار احساس ابراز پشیمونی میکنه. اما خب بازم انگار توی دنیای خودش بود، انگار نمیدونم، واقعا اصلا انگار تو باغ نبود. میدونید چرا؟ چون به اون خبرنگار میگه که من تو کلاسای زندان خیاطی یاد گرفتم و برنامه‌م اینه وقتی که آزاد شدم بیزینس خیاطی خودم رو راه بندازم. دقت کردید؟ وقتی که آزاد شدم، در حالی که این آدم حبس ابد داره و آزادی مشروط هم نداره. تازه امید داشت که بتونه بعد از آزادیش با دختر سومش ارتباط برقرار کنه و بزرگش کنه. ممنون، مرسی، شما زحمت ها تو کشیدی. یک مورچه زنده رو نباید داد دست تو که به سرپرستی بگیری. توی چین معمولاً کسایی که حبس ابد میگیرن شانس اینو دارن که یه مقدار حکمشون کمتر بشه، اما هم یه جورایی نادره. هم برای کیس هایی مثل یان این اتفاق، این مثلا تخفیف خوردن رو حکمشون واقعا بعیده. خیلی از آدم‌ها گفتن اون مصاحبه نشون میداد که یان درسته که گفته حس گناه داره، اما هنوز هم عمق فاجعه رو درک نکرده، سنگینی جنایت و رفتارش رو نفهمیده و برای خودش نشسته تو سلولش رو داره رویا پردازی میکنه. عده دیگه‌ای اما معتقدن طبیعیه زندانی هایی که حبس ابد میخورن، حالا هر جرمی هم داشته باشن، برای اینکه امیدشون رو توی زندگی از دست ندن و به خودکشی رو نیارن، خیلی وقتها واسه خودشون خیال پردازی میکنن و این خیال پردازی ها رو بلند با بقیه در میون میذارن که خودشون هم باورشون بشه، چون اینطوری اون حس تلخ یه جا توی یک محیطی به اسم زندان گیر افتادن رو میتونن برای خودشون کمتر کنن، سبکتر کنن. و دوست دارم بدونم شما جزو کدوم دسته اید؟ شما فکر میکنید دلیل این خیال پردازی های یان چیه؟ اما قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم، دوست دارم مثل روال همیشگی که ما در این چنل برای قربانی هامون داریم، چند لحظه به یاد قربانی های امروز صحبت کنیم. پرونده امروز به یاد 2 کودک کوچیک کاور شد، 2 خواهر بی‌پناه که در دنیایی پر از بیرحمی تنها پناه هم بودند.
وقتی داشتم اسکریپت این پرونده رو آماده می کردم یه چیزی اومد تو ذهنم و با خودم گفتم کاش دیوارای سرد اون خونه زبون داشتن و تنهایی و زجر این بچه‌ها رو به بقیه فریاد می زدن تا جونشون نجات داده شه. کاش یه جوری یه کسی میفهمید که این دوتا بچه دارن از گشنگی و تشنگی میمیرن. این دوتا کودک قربانی غفلت کسایی شدن که باید تکیهگاهشون می بودن اما نبودن. زجر این دو کودک تموم شد و داستان تلخ تنهاییشون تا ابد تو قلب ما زنده میمونه. یادشون زنده و گرامی. واقعا ازتون ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. اگر که ویدیو رو دوست داشتید لایک کردن، کامنت گذاشتن و سابسکرایب کردن رو حتما در نظر بگیرید چون خیلی کمک میکنه به من و این چنل. خیلی دوست داشتم که امروز بعد از اینکه پرونده تموم میشه بشینم یه ذره باهاتون گپ بزنم، ولی خب هفته بسیار شلوغی رو پیش رو دارم و یه عالمه کار هست که باید انجام بدم و باورتون نمیشه ولی 3 روزه میخوام این پرونده رو کاور کنم اما وقت پیدا نمیکردم. برای همین گاسیپ نداریم، اما امیدوارم برای پرونده بعدی زمان و سنگینی کارام جوری باشه که بتونم بشینم و حداقل 10 دقیقه یه رو باهاتون غیبت کنم. مواظب خودتون باشید. امیدوارم بزودی توی داستان دارک بعدی ببینمتون.